خب یه کار جذاب و خوشگل دیگه داریم که کلاً دانتلکاری مجلسی و پرکار، یکی از کارهای زیبامونه که ما پرده براشون درست کردیم. البته این کارو خیلی خوب نتونستیم عکس و فیلم بگیریم، یعنی زیباییش خیلی بیشتر از اینی که تو فیلم و عکس هست، از نزدیک فوق‌العاده شده. ببینین پردهش رو بهتون نشون میدم. این پرده از سقف آویزون میشه، یعنی باید حتما سقف و یه حساب پایه یه اینجوری حلقه بزنم و این ازش آویزون میشه بالای تخت. یه کار دانتلی و مجلسی فوق‌العاده خوشگله. ما از دوخت اینم خیلی لذت بردیم، هر تیکش رو که میدوختیم کیف میکردیم، گفتیم کار چقدر زیبا شده. گیسا هم از جنس همین رو تختیه، کاملا ست کار شده. یه کار زیبا و جذاب. مبارک باشه مامان جون.